мухлисони азиз, агар шумо хоҳед ки барномаҳои ҷолиби мо зуд пешниҳоди шумо шаванд, пас ба ссилкаи зери видео сарпарасти мо Adinix дар омада регистратсия кунед. بینندگان محترم، من امشب شهید می‌برم. چقدر مزه عشق. اوه مامامای مامامای مامامه اینا من کدو البته میگنشم پلاستماس بده دفترچه تغم نباشه. بس نبگو دوست خوب برنامه خدا خورده شه. انا این قلافری نمید سلیانی را به خدا یک چه بخو در بین 3 دقیقه لانه تمام اینجا برم میکنه که فصال میشه 20 مرتبه ششته خیزی اونه زندگی را عبور 5 6 7 8 9 10 وطن یه روز بلابم هی گذری کلابم گفتم که قنیک چنده گفتم که 15,000 шумо аз моҳиҳои нолозим ранҷ мекашед ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст хунукзадагӣ простатит сус будани мардонагӣ асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред эпидемияя паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ хунукгирифтагӣ рак кашидани пойҳо самюнванд барои шахсоне ки иштиҳон надоранд хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. سلام نبیرگان شیرینی بابا و نه با درخواست زیاد شما ما بعد از مدت طولانی برنامه نوی 10 شرطه را پیشنهاد شما میگردانیم و شما میدونید مهمان ما کیست. مهمان ما دوست من بابای برفی حجبنگار شناخته بجوخانی کدو. سال نو مبارک باشد. مبارک باشد مبارک باشد. و عبدالله طاهری حجبنگار شناخته کوشش میکند که شرطهای ما را با مهارتی بلند اجرا کند. شما آماده اید؟ سلامت باشید. جگرخون مباد. آماده هستیم. درود و سلام به همه بینندگان و درود و سلام به همه دوستان که لحظه ما رو میبینند و میشنوند و تماشا میکنند و چه خیلی که برادر گرامی قدر ما عبدالرحمن حکیمزاد وعده کرده بود که اکای وجوخان با قریب یک برنامه بود 10 شرط است این مخلصان خواهش کردم و رد نکردیم و این لحظه آماده هستیم. یک شرط به خاطر مخلصان یعنی که من همیشه برای مخلصان آماده هستم شاید که ایاده همین شرط رو برایم. سال 2022 مبارک باشد. برنامه رو آغاز میکنیم. سالی پلنگ سال من است. یک سرود است که مخلصان عزیز شما در کامنتار یا نویسین که ریشی من زیباست ام وای ریشی بجوخانی کدو. این ریشی اصلی است یا صنعی؟ این اصلا ریشی همین ریشی دزدی راستی که همین ریشی که میبینی که چند یه رای جا دزدی کارگیم موقع تو کار میانه سال 2020 سال نمیشه دیگه ریشی کوی پرابلم نیست. زنده باشید. مرا شروع بکنه. شروع میکنه مرا دیگه زور شده ریشی کلی گفتی چی؟ صنعی. این ریشی دزدی هستی دوام دارم. مرا شرط اول رو میکنه. خب از کدامش آماده؟ از اول میرویم. شما قطعی رو میگیرید یا من؟ خود شما. من میخوام که اول شده قطعی خود بکنید خودم ولی دلم کیم چخه شده سوست. بسم الله الرحمن الرحیم. یک زنجبیل را خورد. برادر عزیز یکی بقیده گیزالش بده. گیزالش سرشید. البس آنها مخلصات در افیر ما خواهش کردن که ما به شما زنجبیل دهیم. مرامت دوستان این ریش شما با پایان بالا میشه. برای که من автомат کرده پلک پول قطعی اینا با پلک باید جمعی بره همین دیگه برنامه هست. یک زنجبیل را بینندگان محترم
حیات سر شد. کرچکا خدا گفتن که ای کرچکا نبود بودرینگ نما قطر کرد نگه بود در برنامه پختپاز ما همون کرچکا رو بخون خوردیم ولی خلافش هم میکنیم میگه پلاسماسه نگه با پلاسماسه برادر عزیز سر کردین چقدر مزهش. منم مخلصان عزیز عبدالله طاهری قلنفر تیز را بدون آب به اگون چی میخورن. دانوکاش هم خوردی ها؟ دمچک شنبه خریش کنه میکنه. چه بده مزهش. حیات سر شد. اوه مامامه زنده باشید مخلصان عزیز. چگونه که شما شاهد بودید از اجرای این شرط به خوبی بر آمدن. مرا شرط دوم را میبینیم. برآمد باید من بخونم دوباره تفترچه تغم نباشه. یک پاره کدوی خام را خورید. نه لبام برام کم اون اول خدا کن من میدونم که شما یک کدو خیبا بید. مخلصا در افیل بسیار خواهش کردن که ما با شما کدوی خام دهیم. منم مخلصان عزیز ببینید که بوجوخان کدوی خام میخوره. شما دیگه نگین که و یک کدو کباب است. اینا من کدو البته میگنشم پلاسماس بده. خیلی مزهش. جونشان شیرینه. آمون این کدوی کجا بود؟ داشت جون نه کدو خیباب نیست. میخورین کو؟ میخورین کو؟ ماشا کامپوت کامپوت شکلات میوگی. شرط سوم میخونیم مخلص عزیز. منم بوجوخانه دیگه میتونه که کدو نگیم برای که وای کدو رو الکای خورد. 3 نمود رقص شخ کنید. 3 نمود رقص باید شما کنید. موسیقی قطعی با موسیقی قطعی. من موسیقی میمونم. مخلصا بسیار خواهش کردن که رقصای شما رقصای عجیب داره. بدن میکنم بابا بدن میکنم با رقص میکنم به همین لباساتون باید شما رقص کنید. و مخلصان عزیز بوجوخان کوشش میکنن که با موسیقی قدم قربان 3 نمود رقص شخ پیشنهاد شما کنن. میرویم. رقص پیانیه. این رقصی شیرپولی در این شیرپوله انا رقص شیرپولی بود دیمه موسیقی جام بود دیگه اونو کنید موسیقی خیلی دیگه میشه. بابا دیگه میشه میرویم. کانتریه رقص سیوم میرویم. رقص دیونگی پیان. چشماتو مکین خیلی میکنین تو. زنده باشه اکه عبدالله. احسن ریشتم احساس کنه. من شرط دیگر رو میبینیم. شما شرط را که نخونیم پریچتکی تونم بدازیم.
نه من شرط رو میخونم مگه جاوز بیا نترسن دیگه در دقیقه سموسه کدوگی رو خورید سموسه کدوگی رو در دقیقه خوره باید شما نه اگه نشون بده رسک کنم چیکار میگی یوگو خوردم جگر نه باید بخوری نه خیلی نمیشم ابیو پرابلم نیست ابیو برنامه ما در سخته کاری نیست من هم مخلصان عزیز 3 تا سموسه کدوگی خونگی می رویم زود باشد که وقت کم موندگی چند یک قدم یک دقیقه ده یا مخلص نمیشم من از چای قطعی خیلی تیز میگذارم زود باشین آن ابو میگم که عبدالله بجوخان کدو قیبو باید بس نمیگو دوست خوب سوختی سوختم بخونم بانم خدا سوختم در قلبنم قصدم نمیگم زود باشه وقت شما کم مون دیگرش هم بگی که 10 ثانیه گمون ولی متاسفانه شما در 1 دقیقه تنها 2 سموسه کدوگی رو خورده تونستید و خلاص نمیشه الله سلامت باشه من شرط دیگر رو میبینیم نه نمای محترم من امشب شهید میبرم بابا که بخدم ایشی حاله ایشی روزه این نفس هم کنم تایریش به همین چی نشده گه 10 دقیقه بانک او بخیر 1 لیتر آبی تو زره با کشون منم باز من میبینم سونیا را میرویم 1 2 3 من نامه خدا خورده شه حتی مرز گپ ندارم بیارو یا پرسی دیگه رحمت پرس قرمش بخدم میبرم اسکول پومو چند باید 03 فرموش نگه باید برای ما دونه من مخلصان عزیز باور کنین من دیگه نمیدونم که چی بگم 1 سرود شوخی حجبی خونید انا که زنجبیل خوردی کدو را خوردی سمبوسه را خوردی آه خوردی و شکمی سر شید انا که باید سرود بخونید شکمی سر قوت چق سرود حجبی بله ای دوستان بکارید یگب زنم گوش دارید ای دوستان بکارید یگب زنم گوش دارید یک روز رفتم اف سقالی بردم برینج شالی یک روز رفتم اف سقالی بردم برینج شالی و تا یه روز بلا بود های گذاری کلا بود و تا یه روز بلا بود های گذاری کلا بود گفتم که قلیک چنده گفتم که 15,000 گفتم که قلیک چنده گفتم که 15,000 10,000 برای کسر 80 کیلو کلبسه 10,000 برای کسر 80 کیلو کلبسه عروس داره یگو کن بخرش یک پولگه عروس داره یگو کن
بخرش ینگ تمولگا عروس دارد دگانه بخر 4 دستمانه عروس دارد دگانه بخر 4 دستمانه و علمای زنگیری زنگیری من بری میرم شهر مسکو ی 25,000 قلینگ شیده یا هوری رنگین بخیر اخیر چه خیلی هی هی سلامت باشید سلامت باشید هی سلامت باشید زنده باشید زنده باشی سلامت باشی قلنفر لو کرد برای من شرط دیگر رو میبینی دیگه خیلی دخترکو یک امپوله کو کل میگن لوا دا او را دیگه استفاده چی برن نام دارم با تکس چی؟ با تکست بینندگان محترم با تکستی که دخترکا در لواشون کار میکنن لوای خیلی برام میکنن بیزیب میشوند یک نمود دارو برآمده است بیفتکس قلنفر تکس اینه میره به خدا قسم میخوری همه لو برام میکنن باور که دیگه اون در کار نمیشه باور که این رکلام نوای بینندگان محترم همون اکال امپول میکنن لوا رو میزنن اینجا رو میزنن بینجا رو میزنن ایس حلقه میزنن این دروغه انا این قلنفری نمید سیلانی رو به خدا یک چه بخور در بین 3 دقیقه لون تمام اینجا برام میکنن که فسان میشه انا اینه تکس میگن استفاده برید از قلنفر تکس رسپتی عبدالله بوجخان تایزاده عبدالله بوجخان قلنفر دیمانید به خدا لبام سوخته اصلا با چقچق میکنیم برای ما دوام دارد برای من شرط دیگر رو این کلام میبینی آباد دوستانی عزیز شرط دیگر رو میبینی انا شرط 20 مرتبه ششته خیزی اونه زندگی رو عبور پرسیدانی هم میگن چی میگن شما؟ پرسیدانی پرسیداگا. چی؟ آها نه پرسیدانی اونه پیتاگا عبوره اونه یک کسانه اوه خورده دیگه خیلی تیا قد کو ای دانه تازی اوه 20 مرتبه چند تا؟ 20 تا سلامت باشی این خواهشی مخلصه که در افیر نویسته باش سلامت باشی برادر عزیز بچه های کجا بودن؟ غریبای مسکوه سلامت باشی 1 2 3 بابای برفی مشق میکنن 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 میری کانال مشکسته کانر چه خیلی میکنن؟ کناری چرا نکنم آخه نشیگم کنار تا موشه کنار تا موشه قطعه کنار وقت قطعی خدا بزنم بینگان محترم آمد مخلصون بردو میگن تیتا که بله کشتش یا بوشکا خوردم خنافر خوردم تو رو نگذاریم باشه چکا میکنیم تو رو نکه بدی آره میگوزه میرم بخ خیلی گوشی نمیگه من همه شرط دیگر رو میدیم یا بایگان هنرمند تقلید کنید من بایگان حجم نگو رکتیور هنرمندی مشهور باید تقلید کنید شبکه آره بشتک خلنفر نشان گرفتیم برای چی؟ خب دوستان عزیز بینندگان محترم من یعنی که ما از پیش سال 2022 بله سال 2022 سال 2022 برای تمام مردم تاجیکستان سال پربرکت باشد بگذار جوانان همیشه به قدر دیگر برسند تاجیکستان ما آباد باشد شکوفا باشد و به قریبی با برنامه های لحظه های گواری را بیمانه دوستان عزیز و برنامه ما دوام دارد خوش آمدید استاد خانمراد سلامت باشید عبدالرحمن جان میخوام با شما کم همکاری کنیم ده زنده باشین سلامت باشید تقلید از هنرمند شناختم سمین بزرگ بر باد رفت بر سرم عمر این جوانیم
گاهی به سوی مسجد و گاهی به میخونه گاهی به سوی مسجد و گاهی به او چتا بگو دیگه مرا کچ نگر سنگری پرپچگی پرپچ نگر او چتا بگو سلامت باشید زنده باشید سلامت باشید اینجا تا موشی خورد اینجا را اگر روش دیگه بگو بخیر بخیر این را فیلم کدام رقصه کنده گرفته خیلی سپکلش میکنیم اینجا را بخدم هم نمیدونم بخیر اینجا را آنی سپکلش میکنیم میرم دیگه برشته است خمودوزیش میشه دوام دارد نمایشی ما دوام دارد برده قطعه بوده چیدن نیلی انا که ریشه نیمونی دیگه چهار نمود خنده عجیب کنید چهار نمود خنده عجیب با فیلم استوسته پول لباسات توخیر برنامه را میکشی خنده عجیب خنده سس خنده دیده باشم کی را دیدی؟ او را دیده خب خنده زهر خنده رحمت مجبور خنده رحمت یعنی خندستم به خاطر رئیس رئیس خیلی مخنده اون خندید مجبور دیگه بخنده او انیدوت اگه رئیس انیدوت بگه کو اگر او انیدوت باشه نامشه باید بخنده خب خنده سرپولی گم نیسته خودم حالش میکنم بچه اقدام میکنه زنده باشید تمام مرا شرطی و خیرو میبینید بینندگان محترم نه که همش خنده خود زوره خنده اصلی که میخندی کو رنگ خنده ما با مشهور شده که یک لطیفه شوخ نقل کنید خیلی لطیفه گفته بودیم که دخترک شوهر میکنه توی میکنه داماد عروس شخصا میکنه صبح میکنه در حالتی میشه که با دختر میگه که خیلی که جون اگر زندگی ما بعد ایا عیب دارم عیب میگم بعد بچه علاخون بچه زیغ میشه علاخون میشه میگه ما کمینات کردیم خیلی توی کردیم زندگی کردیم ما تو عاشق شدم دختر میگه که جون مخدای عیب دارم اکرم عیب میگم سیگار بگم نگم خیلی میگه بگو توی اگر نگویم ما زیغ شدیم میگه جون اخی میترسم چه بچه چی میترسم بگو عیب تو خیلی حالی سر وقت همه کو تزی کو دانولی کور میگم بگو خیلی عیب تا بگو پرابلم باشه حالش کنیم خمو بانم پرابلم زندگی که تو خونه ما ده میگه جونی چی نمیگه میگه نه بگو یگم گپ نمیگه ما بچه گپ زدم میگه جونی ما روستی که اون چی خیلی بچه دیگه آلو خون میشه آدم میگه خیلی چی پرای نموشه میگم دیگه جون ما دختری خیلی خشرویم خیلی خشنگی خشنیم یگم خراب پختن نمیتونم یگم آنخود پختن نمیتونم یعنی مسئله خرن خراب ده که جون اکن نمیتونم ده دیگه ده میکنم برام بچه میگه ترسون دیگه ایما که پرابلم تو آقا پختگنات ما یکم جوی کانادا ما یکم پرودکت خریدم نمیتونم زیگ نشه پرابلم نیست میگه ما میگه یکم جوی کانادا دارم یک ما برگجو پرودکت میارم خودم زندگی میکنم شوی قدیمی را زندگی باشید و مخلصان عزیز ما در مهمونی هنرمند و حجم نگار شناخته عبدالله طاهری قرار داشتیم در برنامه 10 شرط چگونه که شما بسیار خوش کردید و فکر میکنم که شرط های ما رو با مهارت بلند کوشش کردن که اجرا کنن و ما یکی عبدالله خواهش میکنیم که همین شبکت نامه در تینه همون سر قدی که حالش کنیم که چه خیلی میشه شما میدن رنگ کشیده کینای سپارتاک در یک تا غلامو رو بای میکند که میخورد جنگ میبرد رنگ هموشید هم خیلی مود دارن همو سلام باشه بینندگان محترم همون برای سال نو یک گپ زنید و دوستان عزیز روزهای 20
29 30 31 якум дар тарафхонаи Абрикол. Абрикол ва Малика консерти солинавӣ бо иштироки ҳунармандони машҳур ва инчунин Абдуллои Буҷухан баргузор мегардад аз шом сар мешавад. аз шом аз соати 20:00 то соати 3:04 бале аз соати 20:00 шаб бале дар тарафхонаи Абрикол, дар тарафхонаи Малика, дар тарафхонаи шоми Хазон, дар тарафхонаи шоми Панҷшер бобои барфӣ бо тӯҳфаҳояш, бо снегурочкаи зебояш бо шуморо интизор аст. Рақамҳои телефон 904 16 79 16 чанд буд? 904 16 79 16 бобои барфиро занг занед бо тӯҳфаҳо ва кадоме ки орзу ҳавас дорад ки барои тифлаконро табрик кунад, бобои барфӣ дар хизмати шумо бале ҳаст. метавонад ки Абдуллои Буҷуханро даъват кунад омада бо шеърҳояш, бо суруду ҳаҷиҳояш, бо бо тӯҳфаҳояш тӯҳфаҳояш, бобои барфӣ бо тӯҳфаҳояш, бо тӯҳфаҳояш хотири кӯдакони шуморо болида мегардонад. мегардонад. бо мо бимонед, дар тамос бошед. барномаи 10 шарт буд тақдими шумо аз канали Тоҷикон Груп. Хайр то барномаҳои дигар. Соли нав муборак муборак бошад. Audio Jungle.